وطنداران عزیز، سلامتی خداوند پادشاه سلامتی عیسی مسیح کت شما باشد. هر جایی که هستین خدا را شکر میکنیم برای یک موقع دیگه، یک وقت دیگه که خداوند برای ما از رحمتهای خود بنای ازی که ما نفس زندگی امروز داریم واقعا رحمتهای خداوند است. خداوند است که ما را دوست داره و اوست که میخواید که ما شکرگزارش باشیم، چون که او خالق و مالک ماست. اوست که هر چیز برای ما هر روز، هر چیز خوب و هر چیز نیکو را هر روز برای ما عطا میکنه. خداوند بسیار خدای مهربان است و باید ما متوجه ازی باشیم. اما قسمی که سلیمان در کتاب جامعه خصوصا به جوانا میگه، متوجه باشین، خالقتان یاد بکنین در ایام جوانی خود، پیش از اینکه روزهای پیری برسه و بگوین که من دیگه از این زندگی هیچ لذتی نمیبینم. پیش از اون روزها خداوندتان یاد بکنین و باور کنین وقت شما در ایام جوانی خداوند یاد میکنین، احکام و اوامر خدا را به جا میارین، کلام مقدس خدا که رهنمای زندگی ماست ای را میخوانین، مطالعه میکنین، خداوند بر شما برکات دائمی را در این زندگیتان بر روی این زمین عطا میکنه. بله، برکاتی نه که با پول خریده شوه و یا با زر و زیور با این چیزها حاصل شوه. برکات ابدی را برای ما عطا میکنه که شادمانی خداوند است و این شادمانی خداوند حتی در مشکلترین و حساسترین دور زندگی ما میتونه که رهنمای ما باشه. خداوند واقعا بسیار مهربان است و ما باید متوجه از این باشیم. باید اینمیم روزی که خداوند برای ما عطا کرده، اینمیم روز ما باید بگویم که خدایا تو را شکر میکنیم که یک روز دیگه، یک موقع دیگه مرا داده که من به تو بر بگردم، به تو روی بیارم و تو را شکر گذار باشم. خداوند خدای بسیار مهربان است. او انسانها را دوست داره، بدون تبعیض تمامی انسانها را دوست داره. او یک قوم، یک فرقه، یک مردم خصوصی را تنها دوست نداره، بلکه تمامی انسانها را دوست داره. در کلام مقدس خدا ما میخوانیم وقتی که یک انسان به عیسی مسیح ایمان میاره، خداوند او شخص به فرزندی خود میاره. او شخص فرزند خدای متعال میشه. وقتی که ما در مورد فرزند خود صحبت میکنیم، ما یک پدر هستم، دو فرزند دارم خدا را شکر. وظیفه ما ایست که ما غذای از واره تامین بکنم تا حد و اندازه‌ای که من میتونم، حتی اگر ای به نقصان شخصی و جسمانی خود ما هم شوه، من میخوایم همیشه خوشی ها و شادمانی ها را برای فرزند خود. ای وظیفه اولی ما هست، وظیفه 100% اولی ما هست. ما به همین ترتیب به فرزندهای خود نصیحت میکنم، واره سرزنش میکنم جایی که لازم است که من سرزنش بکنم. بعضی وقتا فرزندهای ما میگه برای ما هم گفته او ای پدر چقدر سختی میکنی تو سر ما، چقدر سختی رو میاری. من میگم فرزندم ناتان جان، آیا هیچ وقت دیدی که من از این دروازه کوچه بیرون شوم، بچه‌ای که از کوچه تیر میشه وار بگیم ای بچگک ایجا بیا که من نصیحتت کنم که اینی کار اونو کار اینی فلانی کار نکو؟ نه، من این کار نمی کنم، چون که وا فرزندای من نیستن، تو فرزند من هستی. ایست محدودیت انسان در تامین رسایی به یک خانواده، به یک جامعه. ما اول فامیل خود فکر میکنیم، بعد از او دیگه کسا را فکر میکنیم. و اما خداوند با ای که ما توسط خداوند با عیسی مسیح فرزند خدا میشیم، خداوند اونمو غذا، اونمو شب و روز، اونمو نفس زندگی را که برای ما هر روز عطا میکنه، برای کسایی هم عطا میکنه که او مخالف خداست و خدا را ازش انکار میکنن.
و یا کسی که مسیحی نیست، کسی که مسلمان است، کسی که هندوست، کسی که بودایی است، هر کسی که باشه، خدا آن برای تمامی از وا اونمو غذاره میته، اونمو شب و روزه میاره. اگر در یک شار زلزله میشه، آفات طبیعی رخ میته، در اوجه فرق نمیکنه. زیر از او آفات طبیعی مسیحی و غیر مسیحی میفته. عکسای زیادی را شاید شما دیده باشین که هم مسیحا و هم مسلمان و هم این دعا میگه که این سعی کده اینی شار اینی آفات شد اینی خانه در گرفت، ولی سعی کده اینی نسخه کتاب ما در نگرفته. وطنداری عزیز من، این خرافات است، به این چیزها هرگز باور نکنین. انسان از طرف خود هم به فکر خود هم خداهای ساخته. و اما کلام مقدس خدا میگه هر چیز، هر خانه توسط کسی بنا شده، و اما کسی که بنا کننده هر شیء است او خداست. و اونمو خدا، خدای محبت است، خدای فیض است، خدایی است که میخواهد که ما به او برگردیم و کلام او را بشنویم تا که چشم ما روشن شود، نه از نگاه روانی بلکه از نگاه روحانی. بسیاری کسا خداهای برای خود ساخته که خداهای روانی است و فکر میکنن در کلیشان آمده که اینمی قسم شاید باشه، و اما نه، خدای ما خدای معجزه است، خدایی که زندگی ما را واقعا تغییر میده. عیسی مسیح در تعالیم خود بسیار واضح میکنه، کلام مقدس خدا تعالیمش کاملا واضح است برای ثمر. میگه که هر کسی را از ثمرش بشناسین، از میوهش بشناسین که چطور هست. اگر یک کسی راه و روش و یا میگه خدای را من میپرستم، ثمر نمیاره، ثمر نیکویی که انسانها را دوست داشته باشه و فداکار باشه و کسی را بد نگویه، برخلاف کسی دو نزنه کسی را و غیره، ایست ثمر نیک. و این تنها از طریق کسی خارج میشه که به کلام مقدس خدا ایمان داشته باشه. بله، انتقاد گرفتن و یا بعض مسائل در موردش صحبت کردن، ای حق انسانی است، ای بد گفتن نیست، ای بد گفتن نیست. و اما دو زدن، دشنام دادن و کافر گفتن و مرتد گفتن و ای که اصلا ناپاک است و که تزی غذا نباید خورده شد و فلانی و بیمدانی واجب القتل است، ای چیزا، ای ثمر نیکو نیست، از طرف شیطان است. ما باید متوجه از این چیزها باشیم. کسای دیگه هستن که از ذات خدا انکار میکنه و فکر میکنه که وا تمامی چیزها را درک کردن، تمامی چیزها را درک کردن. که از این جمله یکی از کسایی را که من واقعا بسیار دوستم دارم، نیل دگراس تایسون است. ای یک ساینتیست است، یک عالم است که او در مورد کهکشان ها همیشه صحبت میکنه. برنامه های بسیار زیادی در کانال ساینس چنل داره و من همیشه گوش میگیرم. باید هم گوش بگیریم، باید افکاری از این اشخاصی که تعلیم حاصل کردن و علم حاصل کردن و میخواین که چیزهای عجیب و غریبی که ما دیده نمیتونیم و در موردش فکر نمیتونیم واره و جستجو کنن و ببینن که در خلقت چی چیزهایی هست، حتی اگر و از خلقتی که طوری که کلام مقدس خدا تعلیم میده از او انکار میکنن. ما میخواییم که یک چند ثانیه از انترویوی نیل دگراس تایسون که در سی بی ایس، کانال سی بی ایس سنده مورنینگ نشر شده، ای را شما بشنوین. البته از طریق یوتیوب را من نشر میکنم. از ایشان میپرسه که در مورد خدا آیا به خدا باور داری؟ ببینین که نیل دگراس تایسون چی میگه. I look at the universe, just the less convinced I am that there is something benevolent going on. So if your concept of a creator is someone who's all powerful and all good, that's not an uncommon pairing of powers that you might ascribe to a creator. All powerful and all good. And I look at disasters that afflict Earth and life on Earth. Volcanoes, hurricanes, tornadoes, earthquakes, disease,
pestilence, congenital birth defects. You look at this list of ways that life is made miserable on Earth by natural causes. And I just ask, how do you deal with that? So philosophers rose up and said, if there is a God, God is either not all powerful or not all good. I have no. خب خیلی جالب. نیل دگراس تایسون ازش میپرسه که آیا به خدا باور داری؟ نیل دگراس تایسون میگه هر چی که بیشتر ما در کائنات میبینم، هر چی که بیشتر ما در کائنات میبینم، ما زیادتر به این نتیجه میرسم که خدایی وجود نداره. این حالت کسی که از خدا انکار میکنه، وقتی که او زیاد مطالعه میکنه، وقتی که او زیاد تحقیق میکنه، او فکر میکنه، او به کلی خودش خدای خود جور میشه و از خالق خود انکار میکنه. من نیل دگراس تایسون بسیار بهش احترام جدی دارم، همیشه برنامه هایش میبینم، و اما من با ای که او از ذات خدا به این ترتیب این کار میکنه که وقتی که من تمامی کائنات میبینم، من هیچ اثبات به این پیدا نمیکنم که خالق باشه و یا خدای باشه. من میتونم که بگم کافر است، من میتونم که بگم که ای کس واجب القتل باید شود چون که ای از ذات خدا این کار میکنه، و اما کلام خدا مرا اجازه نمیده این چیزا را. کلام خدا مرا اجازه نمیده که من این کار را بکنم. کلام خدا برای من چی میگه؟ کلام خدا برای من میگه که من این شخص باید محبت بکنم، من این شخص باید دوست داشته باشم، من این شخص باید برش دعا بکنم که خداوند برش مکاشفه کنه، تا که او خالق خدا که کائناتش را جستجو میکنه ای هر روز، یکی از بهترین ساینتیست ها در دنیاست، یکی از محبوب ترین ساینتیست ها در این دنیاست. البته کسای دیگه هم هستن، مثل میشل تالر که من بسیار دوست دارم، و میچیو اکاکو است، و بسیار کسای دیگه است که من بسیار یار دوست دارم، یا اگناستیک ها هستن، یعنی کسایی که میخواین که علم پیش ببرن، از طریق علم هر چیز ثابت بکنن. بدون خدا هیچ علمی وجود نداره. برای من خداوند این رو حکم میکنه که بر تمامی از یوم دعا بکنم، بر تمامی از یا دعا بکنم، دعای خیر به طلبم که خداوند چشم های از یا رو باز بکنه. من حق ندارم که بگم ای از ذات خدا این کار کرده، اوه ما که مؤمن خداستم، آل خدا مرا به فرزندی گرفته، بس دیگه شلاق گرفته زده برو ایره واجب القتل اعلام کنم. هرگز نه، کلام خدا مرا اجازه نمیده، اجازه نمیده. ایست ملاهای ایرم، من باعث یک ملا میخوانم که از ذات خدا انکار میکنه. اما ملاهای دیگه یه مثل نزی شخص که من نمیخواستم که ایره بیار، و اما در مورد برنامه های من همی برنامه های داشته به مخالفت برنامه های من، که من میخوایم که ایره شما تنها عکس شو ببینین، نمیخوایم حتی ایره چی کنم که شما ویدیویش رو بشنوین، اگر میخواستین خودتان برین در یوتیوب بشنوین این شخص چی میگه. این شخص میگه که اینی چیز حرام است و نو چیزم حرام است و نو باید کشته شو یا تمام از بین بره. برین امی کانال پیام حق که ایجا است ببینین که چقدر نفرت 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 و نفرت از این بیرون میشه. در حدود فکر میکنم 15 یا 20 تا برنامه در مورد برنامه ما ساخته، در مورد برنامه های دیگه هم البته ساخته، در مورد تعلیمی که از طریق کانال محبت، از طریق برنامه آواز مسیح میره، یا در یکی از ماهای رمضان بسته خواستن که صاحب مردم ابو فامان که سیل نکنین این برنامه ها را متوجه باشین، و هر چقدر که یا میگفتن سیل نکنین، اونم قدر زیادتر مردم برنامه های آواز مسیر میدیدن. مردمایی بودن که البته طرفدارای از یا بودن که بر ما تلفن میکردن و به عیسی مسیح ایمان می آوردن. خدا را من شکر میکنم. من میخوام که شما یک چیز توجه کنین دیجا. ای میگه اینی چیز حرام است، اونی چیز حرام است، ای از کفار است، اونو کفار است، فلانی کفار است، و بالاخره خودش هر چیز امی کسایی را که کفار میگه استفاده میکنه. متوجه باشین، اصلا امی لنگی که پوشیده، امی چادری که در بالای خود زده، امی کرتی که پوشیده، امی یخنقاقی که داره، امی تکمهی که داره، برای ما بگوین کدام یکی از یا توسط از این شخص و امو باوری که این شخص داره توسط از وا ساخته شده. متوجه باشین
کامپیوتری که استفاده میکنه دل، بنیانگذارش مایکل دل هست. اگر ای هر چیز میگه حرام خوری است و حرام است، آیا این شخص حرام خوری نمیکنه که مال یک یهود استفاده میکنه؟ متوجه باشین این وطندارای عزیزم، مایکل دل، شما برین در مورد مایکل دل مطالعه بکنین. فقط نوشته کنین مایکل دل در اینترنت، در مورد مایکل دل میاد مایکل دل یک یهودی است. اینستاین در این روزا در مورد زندگی است، کسی را که چی شما مسلمان هستین، مسیحی هستین، چی شما هندو هستین و یا ایتیست هستین و یا بودایی هستین، هر کس در مورد اینستاین صحبت میکنه. اینستاین یک یهودی بود، یک یهودی بود. کسایی که اولین بار از مدار زمین بیرون رفت و تماماً از خانواده های نمی کافرایی که شما میگین بودن، یا ایتیست بودن یا مسیحی بودن، یا اغلبشان یهودی و مسیحی بودن. و متوجه باشین اولین کتابی که از مدار زمین بیرون، البته به ترتیب روانی من نمیگم که از مدار زمین به بیرون یک چیز برای ما آمده، نه روانی، به ترتیب فیزیکی من برتان میگم، به ترتیب فیزیکی اولین چیزی که در خارج از مدار زمین خوانده شده چی بوده؟ کلام مقدس خدا بوده. بله، و از کتاب پیدایش، In the beginning God created the heavens and the earth، ای خوانده شده، در ابتدا خدا زمین و آسمان ها را آفرید، و توسط کسایی که به مهتاب رفتن ای را خواندن. وقتی که به زمین نگرستن و از کلام مقدس خدا خواندن. وطندارای عزیز، متوجه باشین که پشت از این خرافات نروین که هیچ جایی را نمیگیره. کلام مقدس خدا برای ما واضح میکنه. کلام مقدس خدا برای ما میگه کسی که محبت ندارد خدا را هرگز نشناخته، زیرا خدا محبت است. میایم با یک وطندار عزیز دیگه ما که هفته گذشته وقتی که ما خبر بسیار ناخوش که در مانچستر ارینا که ایجا آریانا گرانده، یک آوازخوان و یا هنرمند بسیار محبوب و مقبول بین جوانای غرب رفت اوجا که جوانا را برشان یک محفل داشته باشه، غزل بخونه و مردم چک چک کنه و خوشی کنه. ای به این معنا نیست که من میگم که بله برین، از طرف حسین اندریاس ای برتان اجازه است که برین آریانا گراندی را ببینین چیشه، غزلایشه و رقصایشه. نه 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 نه، هر کسی حق انتخاب خود داره، بان که خدا انتقادگر باشه، من بان که خدا قضاوت کنه، من نه و ای کانال نه. آریانا گرانده او شخصی است که طرفدار بسیار زیادی جوانا داره. ما در مورد از او انداختیم که ببینین که در مانچستر 19 نفر کشت و 50 نفر زخمی کرد، که البته آل متاسفانه تعدادش به 22 نفر کشته جوان تمامیشان و به 59 و یا 60 نفر زخمی رسیده، تمامی از یاد جوان بوده. ما مطالعه میکنم کوچکترین کسی که در اوجه کشته شده 8 ساله بوده و 12 نفر از جمله زیر سن 16 ساله بودن که کشته شده. من این را انداختم، یک وطندار بسیار عزیز ما که البته از قومی خود ما هم هست، علی حسن جان بلسان انگلیسی چی نوشته میکنه؟ یو از همین خاطر ما را شما خیره از خاطر میبینین، ما به خاطر اینکه ما این را حذف کردیم، نمیخوایم که هر کس هر چیزی که میندازه در کانال چی ما در صفحه یوتیوب ما و یاد صفحه چی میگه فیسبوک ما، هر کس که ببینه، چون ما میخوایم کلام خدا از اینجا پیش بره، نمیخوایم بحث و مباحثات دیگه. و اما ما این را حذف کردیم، تنها خود ما دیده بیتانم آله برای شما میگم. علی حسن جان چی میگه؟ You don't care when there is a blast in Afghanistan. You Christians, you don't mean you are not an Afghan shameless person. واو، چی قار، چی غصه ای.
علی حسن جان در کجا بودی وقتی که بلاست میشد؟ ما برنامه داشتم، تمامی برنامه خود اختصاص دادم در مورد ازی و ما تمامی ازیا را برشان دعا کردم، برای از خانواده ها دعا کردم. شما در کجا بودین؟ شما لطف کنین ببینین صفحات قبلی را ببینین. شاید یگان وقت ما برنامه نداشتیم، در موردش نگفتیم و یا چی مشکلاتی آمده. و اما عموما مسیحی ها مثل وطندارا مثل شما وری نیستن. اگر یک جایی یک آفات طبیعی میره و یا کسی کشته میشه به دست کسایی که البته شما به او ایمان دارین و خود برادران ایشان میخوانین کشته میشه، اولین کسایی که میشتابه و کمک میکنه، کمک مالی، کمک طبی، کمک میکنه انسانی، بشردوستی، از دل خود تماما از یک سر مسیحی هستن. از عربستان سعودی نمیره، از عراق و کویت نمیره، از ایران برشان نمیره، بله از افغانستان خو نمیره. ما خو بیزم بیچاره هستیم، در بدر هستیم، جنگ های اقدر سالها، جنگ های البته روانی، باید جنگ های روانی بگوییم، چون انسان کشی مسئلهش روانی است. کیرم البته میخو در موردش یک خبر دیگه است امروز که او رم در موردش فکر میکنیم، یا تماما جنگ های روانی است. اگر کسی روانی نباشه در نام خدا این کارا را نمیکنه، نمیکنه این کارا را، واقعا نمیکنه. مسیحی هاست که از تمام اولین میشتابه و کمک میکنه انسان ها را. میخوانیم ایجا وطنداری عزیز ما علی حسن جان، برایتان دعا میکنم که خداوند چشمه های شما را واز بکنه، خداوند شما را کمک بکنه، که خداوند قلبتان را لمس بکنه تا که حقیقت بین باشین. بعد از او میریم سراغ حمله ای که در مانچستر شده بود از صفحه اردوی بی بی سی، چون در صفحه فارسی ای را من ندیدم نبود، پس من از صفحه اردوی بی بی سی من ای را ای ویدیو را نشر میکنم بر شما. لطفا گوش کنید که ای مؤذن، ای ملا صاحب، ای کسی که در ای ماچت میره که امی جوان هم در ایجا میرفته برای نماز خواندن چی میگه در موردش. ببخشید کامرشال است، کامرشال شما گوش بکنیم به خاطر که وا ایرا انداخته برای ما. شکرگزار هستیم برایشان. خواهش میکنم معطل باشین. That worked better than expected. I'll dial it back. Yeah, dial it back. Just a little. Live business powered by SAP. When you run live, you run simple. एक मिनट जी, मेरा नाम अब्दुल्ला है. मैं डिड्सबरी मॉस्क में पिछले कई सालों से आता रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हर किस्म की कम्युनिटी होती है. मिक्स कम्युनिटी है, अरब भी हैं, एशियंस भी हैं, और आपको दूसरे मतलब कंट्रीज से भी मिलेंगे लोग जो मतलब आप अरब और एशियन की उसमें नहीं रह कर सकते. इंग्लिश लोग भी हैं जो यहाँ पे मुसलमान हुए हैं काफ़ी, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक बड़ी अच्छी जेल्ड कम्युनिटी है. अच्छा, बताया ये जाता है कि इस मॉस्क में लिबियन मुसलमान जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं. ये जो सुसाइड बम्बर के बारे में भी ये बताया जा रहा है कि वो लिबियन ओरिजिन का था, पैदा तो वो यहीं हुआ था मैनचेस्टर में. देखें, मैं इस बारे में सिर्फ यही कहूँगा कि इससे कोई लिबियन या किसी और का कोई ताल्लुक नहीं है. आपने जैसे ख़ुद अंदाज़ा लगाया कि जी वो जो है यहाँ बॉर्न हुआ था, एक कंफ्यूज बंदा था मेरे हिसाब से, या जो भी आप उसको कहें, कोई दिमागी तौर पे कोई सेहतमंद आदमी नहीं था. خیلی خوب، بسیار جالبه این ملا صاحب چی میگه. از این ملا صاحب انترویو میگیره که اگه کسی بود که مسلمان بود و از لیبیا بود، میگه نه نه، سعی کنین ما در اینجا که زندگی میکنین، در اینجا هر گونه مردم آسیایی هستن و از مشرق و وسطا زندگی میکنن و خدا را شکر میگه، الحمدلله میگه که بعضی از انگلیس ها هم در اینجا هستن که وا مسلمان شدن، هم افتخارشان که مسلمان شد. البته این همی کسایی هم هستن که باز مسلمان میشن، متاسفانه میرن و یا هم جهاد میکنن یا هم آدم میکشن. یه دقیقه بسیار خوشحال است، میگه نه دایی که این نفری تو کشته ای کسا را، من فکر نمی کنم که حالت دماغی ازی درست بده باشه. بسیار جالب است که هر کدام از جا که این کار را میکنه
یک ملا میای یا کسی میای یا متاسفانه همین لیبرالای غرب میای میگه که او توازن دماغی از یا درست نبوده یا دماغ از یا خراب بوده یا روانی بوده. یعنی که من براتون میگم واقعا یا روانی هستن، واقعا روانی هستن و باید بر از یاد واشه. اینمی ملایی که اینمی گپا میزنه خود از این روانی است، باور کو. اگر نه کی تو گپا را نمیزد بر از این دعا میکنیم خدایا کمک کو این شخص که ای به عیسی مسیح ایمان بیاره و نجات بیافه از حالت روانی خود. در نام مقدس عیسی مسیح آمین. ما دعا میکنیم برشان، حتی بر ازو کسی که انسان ها را میکشه دعا میکنیم که خداوند چشمای از هارو واز بکنه، خداوند کمک بکنه که واه حقیقت مسیح را بشناسن. چون کلام خدا برای ما چی میگه؟ کسی که محبت ندارد خدا را هرگز نشناخته، زیرا خدا محبت است. و اگر شما فکر میکنین که خدایتان برای از این چیزا ای را اجازه میده که انسانها را به هر نام، به هر چیز، به هر مذهب، به هر دین، به هر چیزی که مختلف از مذهب شماست بکشه، ای از طرف خداست، یک قسم خدا خدا نیست. خداوند محبت است. محبت خدا انسان کشی را حکم نمی کنه. محبت خدا مثل عزیز که او به خاطر ما گناهکارا آسمان ترک گفت و آمد و به خاطر ما مصلوب شد، بله انسان جور شد، ایست محبت خدا، ایست خدای حقیقی. ما دعا می کنیم که خداوند کمک بکنه مردم ما را، خداوند کمک بکنه مردم دنیا را که عیسی مسیح را بشناسن. چرا؟ که تنها تعلیم عیسی مسیح برای ما ایر میگه که حکم ما برای شما ایست که دشمنایتان دوست داشته باشین. اما ما براتون میگم دشمنایتان دوست داشته باشین، کسایی که شما را لعنت میکنه، کسایی که به شما اذیت و آزار میرسانه، بر از دعای خیر بکنین، چون به امی ترتیب شما فرزندای پدر آسمانی خود میشین. چرا که چی میگه؟ پیش خدا هیچ تبعیض نیست، باران خدا بر بدان و نیکان یکسان میبارد. یک وطندار دیگه ایمه یک دفعه دمی که من گفته بودم که باران خدا بر بدان و نیکان یکسان میبارد، ایرم گفته بود سعی کو شما مردم بد گفتین، بر بدان و نیکان پیش خدا بد و نیک بله هست. کسی که انسان نمیکشه، کسی که بربادی نمیکنه، او نیک است. این یک چیز طبیعی است. ما میگیم شما یک قاتل نمیگیم که او یک کار بسیار نیک کرده، نه، او یک کار بد کرده. پس باران خدا بر بدان و نیکان یکسان میبارد به این ترتیب است. حمله کردن بسیار آسان است. من میتونم که این برنامه را اختصاص بتم یک 50 دقیقه زیر خوب حمله کرده برم بالای تمامی کسایی که کارهای بد میکنه، 10 دقیقه بگیم خدا شما را دوست داره، ولی نه. بعضی وقتا درد دل آدم میخواد بگویه و من امروز گفتم براتون و ایرم به محبت زیاده که خداوند در قلب من گذاشته که خداوند ما را از این بلاها، از این روانی بودنها، از این مذاهب و از این ادیان نجات بده و ما را بر راه عیسی مسیح بیاره. چون که عیسی مسیح میگه دشمنایتان دوست داشته باشید. کسی که بر روی تان سلی میزنه روی دیگه گونه دیگه خود دور بتین برشان. این تعلیم تنها از عیسی مسیح میگه. ای تمامی زحمتکشان و گرانباران نزد من بیایید و من به شما آرامی خواهم بخشید. خدایا کمک انسانها را در نام مقدس عیسی مسیح. آمین. آمین. خدا را شکر میکنیم امروز برادر عزیز ما لطیف جان که ما هستن، ازشان در مورد اسرار فاش شده خدا که توسط عیسی مسیح این سر خدا فاش شد در مورد عزی صحبت میکنیم و این سر خدا ایست که عیسی مسیح خداوند خالق و مالک کائنات به صورت انسان چطور آمد در این دنیا که ما را نجات بده. لطیف جان وطندار بسیار گل ما ننباشی. سلام برادر عزیز، درود بر شما. شما من دانا باشین. خدا را شکر به خاطر یک فرصت دیگه که خداوند برای ما گذاشت تا از طریق شما ما با وطندارای خود و کسایی که صدای ما را میشنوه، برای تمام کسایی که در ایران، تاجیکستان، افغانستان و تمام دنیا صدای ما را میشنوه، خدا را شکر. آمین آمین برادر عزیزم. خداوند در قلبتان چی گذاشته؟ منتظر هستیم از شما بشنویم برادر عزیزم. ما امروز میخواستم در مورد از این که
مردم به ما زنگ میزنه یا در کوچه ها تا دوستای ما زنگ میزنه، ما را یک دین فروش میگه. میخواستم صحبت کنم و برای زنها دعا کنم و آمین بگیم که ما شما را دوست دارم. مت که شما در پیامتان گفتیم که خدا محبت است، ما باید با محبت خداوند مردم را دوست داشته باشیم و خدا را شکر. و امروز در مورد از این که مسیحیت یک دین نیست که ما فلسفه نیست که ما او را دنبال کنیم و بریم مردم بکشیم یا از مردم نفرت کنیم یا بگیم که ما خیلی بالاتر از شما هستیم، شما گمراه هستین، ما خوب هستیم، شما تنها کسایی هستین که در دوزخ میرین، ما در بهشت میریم. ما برای کاران از عیسی مسیح پیروی نمی کنیم. پیروی کردن از عیسی مسیح معنایش است که تو زندگی تو دادی به خداوند و او چیزی رو که خداوند برای تو گذاشته از او پیروی میکنیم. و چیزی که شما حالا گفتین، هیچ دینی، هیچ مذاهبی، هیچ شخصی وجود نداره که گفته باشد که بیاین دشمنایتان رو محبت کنید. هیچ چیزی در هیچ کتابی وجود نداره. ما وقتی آخ چی اینقدر شیرین بود وقتی بار اولی رو خواندم در کلام مقدس که عیسی مسیح گفت دشمنایتان رو دوست داشته باشین و برای اونا دعا کنید. وقتی ما بار اولی رو خواندم برای ما خیلی مشکل بود که بگیم چطور ما میتونیم دشمنای خود رو دوست داشته باشیم. بله، برای یک انسان خیلی مشکل است که دشمن خود دوست داشته باشه، برایش دعا کنه. وقتی ما با خداوند میشیم، وقتی ما اون اسرار خداوند برای ما مکشوف میشه و خداوند در وجود ما میایه، او وقت است که با قدرت خداوند میتونیم دشمنای خود دوست داشته باشیم و برایشان دعا کنیم و همیشه دعا کنیم تا اونا این اسرار را بیابه و بشناسن. و یک بار دیگه میگیم که برای تمام کسایی که صدای ما را میشنوین امی لحظه و دوستای ما و کسایی که ما را میشناسین، برای شما میگیم که ما قلب ما عوض شده، نه دین ما. خدا را شکر میکنیم که ما در دین نیستم. خدا را شکر میکنیم که ما امروز قلب خود به خداوند دادم و او خداوند است که در وجود ماست و خداوند است که ما از خداوند سرچشمه میگیرم، از محبت خداوند سرچشمه میگیرم که میتونم مردم دوست داشته باشم و محبت کنم. ما امروز از کلام مقدس از کولوسیان میخواییم صحبت کنم که اینجا گفته که از آیه 6 ما میخواییم بخوانم، میگه یعنی آن حقیقت اصرار آمیز که برادر عزیزم لطف کنین کولوسیان فصلش بگوین از تمام ول تا که من روی پرده بیارم. فصل 1 آیه 26 ببخشیم، فصل 1 و آیت 26 روی پرده میارم که وطندارای ما ببینند. 26 بفرمایین برادریم. میگه یعنی آن حقیقت که حقیقت اسرارآمیزی که طی اسرار قرون مخفی مانده بود اما اکنون برای مقدسین آشکار شده است. خدا صلاح دانست که این راز پرجلال و به قیاس خود را در میان ملل غیر یهود آشکار سازد و آن سر این است که مسیح در شما ساکن باشد. حالی. و این حقیقت مایه امید شما می و سهیم شدن در جلال خداست. این خب مذهب یا دین یهودم مردم دیگه را مثلا میگه شما هیچ کاره نیستیم و ما صاحب خدا هستیم، اما وقتی عیسی مسیح آمد این حقیقت آشکار کرد که خداوند تمام بشر را دوست داره. آمین. و خداوند میخواهد تمام بشر به سوی خدا بازگرده و خدای واقعی را بشناسه. بله، خداوند از اول هم دین درست نکرده بود. از اول که خداوند از آدم رو انتخاب کرد، درست آفرید و نوح شد و ابراهیم آمد، توسط هیچ کدومش نگفت که برو دین درست کن. و خداوند توسط همه این نبی‌ها گفت برو محبت ما رو به مردم نشان بدیم. آمین. و این اصرار چطور آمد در وجود در دنیا و خدا را شکر که عیسی مسیح جسم پوشید آمد و خدای قادر مطلق، خدایی که تمام کاهنات آفریده، اون خدا انسان شد، به شکل انسان در آمد و در بین ما ساکن شد و او بود که اصرار خدا
به ما آشکار ساخت که ما شما را دوست داریم. آمین. مکاشفه کرد. لطیف جان، لطیف جان، پیش از اینکه از یادم بره، من فکر میکنم پیر شده را ایستم زودی که از یادم میره، شما یک چیز بسیار، یک نکته بسیار مهمه اشاره کردین به ایشویی که دین یهود هم میگه که این ما بهترین هستیم و ما مردم خدا هستیم، ما فلانی و ما بیمدانی. بسیار خوب است که واضح شوه و من میخواستم که فقط این مقه اضافه کنم که بله، این دین یهود است. وقتی که ما از دین صحبت میکنیم، ما باید متوجه باشیم که عیسی مسیح هم در دین یهود تولد شد. او هم از و یهودیت، متوجه باشین وطن‌دارای عزیز من، یکی از مذاهب، یکی از بسیار کمترین مذاهب دنیاست که هم دین است و هم یک نسل هستند و نسلشان می یهود است و مذهب و دینشان هم یهود است، که البته بسیار سرزی غور شوه و خداوند وار قوم خود خوانده. و اما ما متوجه از این باشیم که اونم وای که به این ترتیب حتی عیسی مسیح خود خداوندشان که وقتی که پیششان آمد او را رد کرد، این بنا به دینشان بود، نه بنا به خواندن اصرار عمیقی که در کتب عهد عتیق نوشته شده. چرا؟ به خاطر از این، لطف جان به اجازه تان، من میخواستم که توجه وطندارای عزیز من را بگویم که در چون یهودیا کتاب عهد جدید آل هم اونم قسم و قبول دارن به صورت کلام مقدس خدا، و کلام مقدس خدا چی میگه؟ ای تمامی روی زمین خداوند را آواز شادمانی دهید. ایجا نمیگه ای تمامی مردم یهود و اسرائیلی کار را بکنین، ای تمامی روی زمین میگه، یعنی تمامی انسان ها در عهد خدا هم خدا بدون تبعیض دوست داشت. و ای را من از زبور صد خواندم، ببخشین صد خواندم، و زبور 117 هنوز واضح تر میکنه در مورد از چی میگه. ای جمیع امت ها، یعنی نمیگه که تنها ای جمیع اسرائیلی ها و یا یهودی ها، ای جمیع امت ها خداوند را سپاس گویید، و ای تمامی قبایل. بسیار جالب، تمامی قبایل، از امت پایین میایه به قبایل میایه. وقتی ما ایجا از امت صحبت میکنیم، ایجا کلمه اصلیش اقوام دنیاست. قبایل کسایی است که مثلا در یک قوم چندین قبیله می باشن. مثلا در یک جاغوری ما که جاغوری است در غزنی، چندین قبیله مردم جاغوری هستند. ایچه هستند، بابا هستند و آته هستند و صاحب اوقی هستند و بمی ترتیب. ایجا خداوند انوز پایین تر میگه ای تمامی قبایل او را ستایش کنید، زیرا که رحمت خداوند بر ما، یعنی بر جمیع ما، بر تمامی انسان ها عظیم است و وفاداری او تا ابدالآباد. خواستم این میره کمی واضح تر کنم، چون شما بسیار یک موضوع خوب در ایجا آورین. بفرمایین برادر، بسیار میبخشین قطع کلام کردم. خواهش میکنم. خدا را شکر. بله، خداوند همه را از اول گفتم که دوست داشت. آمین. برای او تبعیض قائل نبود که یهودی‌ها را بیشتر از کسای دیگر دوست داشته باشد. بله، خدا را شکر. بله، در من دوباره در یوحنا، فصل یوحنا، کتاب یوحنا فصل اول از آیه اگر بخوانیم، اینجا فصل چطور اول. بله، فصل اول آیه یک اگر بخوانیم، بله، اینجا میگه چطور خداوند اسرار خود مکشوف کرد، یعنی به ما نشان داد. میگه در ازل کلمه بود، کلمه با خدا بود و کلمه خود خدا بود. حلیلی. از ازل کلمه با خدا بود و همه چیز به وسیله او هستی یافت و بدون او چیزی آفریده نشد. کلمه خدا عیسی مسیح بود. بله. او توسط عیسی مسیح که کلمه خدا، که حتی ما در اسلام هم این رو باور داشتیم که میگه عیسی کلمت الله است، یعنی عیسی کلمه خداست. او کلمه زنده خداست که آمد جسم پوشید. در آیه 14 ما میخوانیم که میگه کلمه انسان شد و در میان ما ساکن گردید، ما شکوه و جلالش را دیدیم، شکوه و جلال شایسته فرزند یگانه پدر و پر از فیض و راستی. هللویا. ما یوحنا
وقتی ما کتاب یوحنا رو میخوانیم، انجیل یوحنا رو میخوانیم، با 4 تا کتاب یک کمی فرق داره، به خاطری که یوحنا زیادتر در عمق کلام خدا رفته، در الوهیت خداوند رفته، در محبت خداوند زیادتر صحبت کرده از محبت خداوند، که چطور محبت خداوند در بین مردم ظاهر شد. اینجا ما میبینیم که میگه او کلمه جسم گشت و جسم پوشید، انسان شد و در بین ما ساکن بود و پور از محبت و راستی و حقیقت بود. آمین. هیچ حقیقتی در دنیا وجود نداره، هیچ حقیقت نیست در دنیا بجز خود خداوند. فقط خود خداوند میتونه حقیقت باشه، که اونم عیسی مسیح ما میبینیم که میگه او پور از شکوه و جلال و جلال بود و فیض و راستی و محبت با او بود و او رو ما دیدیم با چشمان خود. میگه ما او را دیدیم. و چیزی که شما در اول برنامه صحبت کردین این بود که خیلی کسایی که علمشان بالا رفته و خود خدا به جای خدا قرار داده و خودشان خدای خودشان شده، اونا در بیرون دنبال چیزا میگرده، مثلا در سیاره ها میره دنبال یک چیز میگردن، یا مثلا خیلی انسان هاست که در دین است و خدا رو در دین میبینه و در دین میخوای خدا رو بیابه، و خیلی کسایی هست که خدا رو در دنیا میخوای وجودیت خدا رو ثابت کنه که خدا هست یا نیست. اما ما برای تمام کسایی که صدای ما رو میشنوه، ما میخواییم که بگیم که خدا رو در وجود خودتان جستجو کنید. و وقتی ما در وجود خود ما خدا رو جستجو میکنیم، ما میفهمیم که خدا وجود داره و خدا هست. وقتی ما قلب خود باز میکنیم برای خالق خود، و او است که در وجود ما میآید و او است که از او طریق است که ما خدای واقعی رو میشناسیم. وقتی ما در رومیان میخوانیم، میگه که رومیان فصل 7 میخوانیم که اونجا میگه که یک چیز را که هیچ بشر نمیتونه رد کنه است که میفهمه کار بد است، باز دوباره اون را انجام میده و میفهمه کار خوب است، او را نمیتونه انجام بده. این معلوم میشه که در وجود انسان یک قدرت وجود داره که ما به اصطلاح وقتی کار خوب انجام داده نمیتونیم، یعنی ما اسیری یک قدرت دیگه ای هستیم. بله. ما خود تسلیم دیگه چیز میکنیم. با اجازه تان بازم ما در مورد شما گفتین بعضی کسا در سیاره ها در کهکشان ها تلاش میکنن و خودشان خدای خود میشه. ما در مورد نیل دگراس تایسون که واقعا بسیار دوست دارم، عالم است، عالم است که برای خوبی انسان ها این کار میکنه. این جدا مسئله است که او از ذات خدا این کار میکنه، این جدا مسئله است که او صاحب مسیحی نیست و یا مذهبی شخصی نیست، و اما ما او رو باز هم مذهبی میخوانم. مسئله در اینجا است که نیل دگراس تایسون لطیف جان به اینی ترتیب میگه، او میگه وقتی که من کائنات میبینم، در تمامی کائنات برای من از این دیدگاه ما که من میبینم، از این ریسرچی که من میکنم، از این جستجویی که من میکنم، من نمیبینم که خالق باشه. اینال مسئله در اینجا است که یک کسی خدا کمک کنه که نیل دگراس تایسون این رو درک بکنه که ما انسان ها عالمترین ما حتی 1% کائنات نمیتونیم جستجو بکنیم. وقتی که ما 1% کل کائنات جستجو نمیتونیم، ما گفته نمیتونیم که در تمامی کائنات وقتی که ما میبینم ما خدا را نمیفهم. یک کمی ایجا این شخص خودش کم میآید با حرفهای خود، چون وقتی که ما چیزی که نمیبینیم، یک ساده ترین چیز هوا را نمیبینیم که خداوند خلق کرده، چطور ما ذات پاک خدا را ببینیم در تجربه که او کی هست؟ و اما شما گفتین که خدا برای ما ظاهر ساخت، ای که به جسم انسان آمد، ای از محبت و لطف خداست. بله بفرمایید برادر. آمین. بله ما گفتیم که ما خدا را باید در وجود خود جستجو کنیم و ما باید خود قضاوت کنیم که ما در کجا قرار داریم. و خدا را شکر که وقتی ما با خدا ایمان میاریم و ما از وجود خداوند لبریز میشیم و از محبت و روح خداوند لبریز میشیم، او است که ما وجود خداوند را درک میکنیم و میفهمیم که
قدرت وجود داره که ما امروز آزاد هستیم از گناه، آزاد هستیم از نفرت، آزاد هستیم از کینه، آزاد هستیم از غیبت، آزاد هستیم از اون که به مردم بدعا کنیم که بگیم خدا اینا رو سرنگون. ما میگیم نه خدا، ما با تو یک شدیم، خدا اینا رو تو دوست داری. ما همیشه زانو میزنیم واقعا برای کشور خصوص افغانستان و ایران، ما همیشه دعا میکنیم در جلسه های خود، همیشه دعا میکنیم، واقعا زانو میزنیم و با حضور خداوند میریم میگیم خدایا اونا رو هم تو دوست داره بوده که ما رو دوست داری، اما اون اصراری که به ما مکشوف شده بگذار که اونا بفهمه و به تو ایمان بیارم. و چیزی که ما در اول گفتم که کسایی که از ما نفرت داره و ما را نفرین میکنه میگه تو دین فروش هستی، ما خدا رو شکر میکنیم که ما در دین نیستم، ما در خداوند هستم، در وجود خداوند هستم. خداوند در من است و خدا رو شکر که خداوند نه که فقط با ما باشه، بلکه در وجود ماست و در درون ماست. با روح خداوند ما سرچشمه از او گرفتیم. ما در یوحنا فصل 4 آیه 4 در ببخشید در اول یوحنا، اول نامه یوحنا فصل 4 از آیه 4 وقتی ما میخوانیم میگه ای فرزندان من شما به خدا تعلق دارید و بر کسانی که در دروغ نبوت میکند غلبه یافتید، زیرا روحی که در شماست از روحی که در این دنیا کار میکند قوی تر است. آمین. خدا رو شکر ما میبینیم کسایی که در میگه به دروغ نبوت میکنه یا کسایی که از دنیا صحبت میکنه، از فلسفه دنیا صحبت میکنه، میگه اموتو که خودت میگه، میگه به این گوش ندی، به اون گوش ندی. وقتی ما در کمپ اندونزیا بودم خیلی کسایی بود، کسایی ملاهایی بود که در کمپ داخل مسجد نماز میداد، به دوستای خود میگفت با لطیف مشورت نکنید، با این صحبت نکنید، این کافر است، این از را گشته، این مرتد است، این واجب القتل است. ما خنده میگرفتیم با مو کسایی که اونا میگفت، اونا پودکی میامد با ما صحبت میکرد، میگفت چرا این شما را اینجا میگید، شما که بسیار آدم خوب هستین، شما که دستشویی تمیز میکنین، اینجا را تا جرابای ما را تا میشورین، چطور است که ای از شما نفرت میکنه؟ میگفتم که بیاین کلام مقدس رو بخونید. خدا رو شکر و کسایی را که او گفته بود امروز همهشان در کلیسا میرن. ما خدا رو واقعا شکر میکنیم که ما او روحی که در ماست قوی تر از روحی است که مردم در علیه ماست و مردم میخواهد که اون فلسفه خود بالا ببره. اما ما هیچ وقت با فلسفه کلام خداوند با کس شریک نمیکنیم. هیچ وقت با زور شمشیر نیست که بگیم که بیاین مسیحی شوین که اگر نه کشته میشین، اگر نه شما واجب القتل میشین، اگر نه ما شما را نفرین میکنیم. ما میگیم نه، بیاین کلام خداوند یک بار بخونید. و همونطور که در مزامیر میگه بچشید و ببینید که خداوند نیکوست، ببینید نیکویی خداوند را لمس کنید و خودتان بگیرین را و ببینید که خداوند چقدر شما را دوست داره. با اون دوستی خداوند پی ببرید که خداوند روی زمین آمد و روی صلیب را برای ما قربانی شد تا ما این رابط را با خدای پدر داشته باشیم. آمین. ما آیه 5 میخوانم، میگه آنها متعلق به این دنیا هستند و درباره امور دنیوی سخن میگوید و به این سبب دنیا به آنها گوش میدهد، اما ما فرزندان خدا هستیم و هر کسی که خدا را میشناسد و به ما گوش میدهد، و در حالی که کسی که به خدا تعلق ندارد سخنان ما را قبول نمیکند. پس به این ترتیب ما میتوانیم پیام حقیقت را که از جانب روح خدا است، از پیام های نادرستی که از جانب ارواح دیگر است تشخیص دهیم. خدا را شکر که ما امروز وقتی در خداوند زندگی میکنیم، وقتی ما در خداوند را میریم، قدم برمیداریم، از خداوند که ما محبت میگیریم، به مردم محبت میکنیم، خدا رو شکر که ما تشخیص داده میتونیم که این خوب است و این بد است. و خدا رو شکر میکنیم که امروز ما کسایی رو که از ما نفرت داره میتونیم دوست داشته باشیم و تشخیص میدیم که از ما نفرت داره و ما میتونیم که با محبت خداوند اونا رو محبت کنیم، با نه محبتی که از بشر بیرون میاد که ما بگیم ما امروز فخر فروشی کنیم که بگیم ما اینقدر قوی شدیم و ما میتونیم مردم محبت کنیم. نه، ما انسان های ضعیف هستیم، ما انسان هایی هستیم که نمیتونیم کس را از خودمان محبت کنیم. و هر چیزی را که شما از مسیحی ها میبینین در دنیا که امروز شما هم گفتین که در هر جای اونا اول است که کمک میکنه و در جایی که زلزله میشه اونا خود میرسانه، این از درون اونا نیست. اونا
با خداوند نسل است، اونا با قدرت خداوند نسل است که این کار انجام میده و زندگی خودشان در خطر میمانه و میره جان خود به خاطر این کار میده و دعا میکنه برای تمام مردم، وقت میگذاره برای مردم و دعا میکنه. این تمامش از خود خداوند سرچشمه میگیره. هیچ انسان به اصطلاح با اون مقیاسی که خداوند میخواهد نرسیده که خدا بگه ما و اینجا رسیدیم دیگه، ما کافی هستیم، ما دیگه یک مسیحی خوب هستیم. ما هر روز به خداوند نیاز داریم، هر روز با ارتباط دعا میکنیم، ارتباط خود با خداوند قائم میکنیم و با او قدم برمیداریم. بله، چیزی که پیامی که ما میخواهیم بگیم که خدا محبت است. آمین. خدا دین نیست، خدا عشق است، خدا ارتباط است، خدا فلسفه نیست، خدا خدای است که با تمام محبتش، با تمام قدرتش که در آسمان داشت، با تمام چیزایی که داشت، او روی زمین آمد و جسم پوشید تا ما را نجات بده. ما پیام ما امروز برای تمام کسایی که صدای ما را میشنوه، برای تمام دوستای ما که ما را میشنوه، بله، لطیف در دین نیست، لطیف در کدام مذهب نیست. امروز اینجا اعلام کنه که ما دین مسیح رو گرفتیم، ما امروز از اسلام نفرت داریم. نه، ما وقتی مسیحی شدیم، عشق ما، محبت ما با تمام با مسلمان ها بیشتر و بیشتر شد و هر روز بیشتر میشه، خدا رو شکر. ما وقتی تازه مسیحی شدیم، به هر حال ما از طالبی که ما رو میکشت ما نفرت داشتیم و امروز است که ما برای طالب زانو میزنیم و دعا میکنیم، اونا رو دوست داریم. خدای اصلاح کویاره، خدای کمک کویاره. لطیف جان، چون وقتی ما بسیار کم است و ما داخل میخوایم از خودت که دعا هم بکنیم، با اجازهت ما میخواستم وطندارای عزیز مرا بگویم حسین جان اگر روی پرده لطف کرده بیارین، اگر شما لطف کنین در صفحه یوتیوب ما برین. برنامه امروز متاسفانه بنا به خلل ها و مشکلات تکنیکی از طریق فیسبوک زنده بود و اما بسیار خراب بود و ای قطع شده و ما کوشش میکنیم که امروزی برنامه را دوباره به صورت کلیش در یوتیوب، صفحه یوتیوب و صفحه فیسبوک بندازیم که لطفاً شما این برنامه را و پیام برادر عزیز ما لطیف جان گوش کنین. غیر از این ما خواهش میکنیم که شما اگر رفته روز دوشنبه یک برنامه گک داشتیم که دوام لطیف جان آمدن و اما زیادتر ما میخواهیم که شما لطف کرده برین و شهادت برادر عزیز ما علی عیسی زاده را گوش بکنین. ما میخوایم که مين. یک لحظه از ایرال گوش بکنین. من معرفی کرد بعد از اون اونم برای من معرفی شد. من تو شیشتم اصلا احساس غریبی نمیکردم. اصلا فکر میکردم اینا رو میشناسم. واقعا وقتی که حال فکر میکنم محبت خدا واقعا در فرزندایش است. آدم هر میوه را از امو درختش میشناسه واقعا. آمین. بعد امو در ذهن بود که چطور اینا قسمی سه از ما چرا قسمی سه؟ باز یکی از اونا برگشت از من پرسان کرد، گفت که شما تازه آمدین در این کلیسا اولین دفعه تون است؟ گفت ما گفت شما ایماندار هستی؟ طرف سعی گفتم ایماندار چیست دیگه؟ من که در خدا اعتقاد ایمان دارم دیگه، شما چی میگین؟ گفت نه، منظور مست مسیحی است یا مسلمان؟ گفتم خب نه، من مسلمان هستم. خنده کرد، گفت خب بسیار خوش آمدی. بدونی از اینکه لحن کلامشان تبدیل شود، بدون از اینکه رفتارشان همیت تو تبدیل شود، بسیار همیت محبت آمیز. اون مت مثل اول. همیت شیشتم. خدا را شکر، خدا را. چی یک شهادت عالی، چی یک شهادت عالی. برادر لطیف، شما شهادت عزیز برادر ما را هم شنیدین او روز و خدا را شکر میکنم برای برادر عزیز ما علی عیسی زاده. و ما شما وطنداره عزیز ما خواهش میکنم که لطفاً برین این برنامه را ببینین، شهادت برادر عزیزم علی عیسی زاده را حتما ببینین. وقتی ما چون خلاص شده ما میخواییم برادر عزیزم شما برای یک دقیقه اگر لطف کنین دعا بکنین برای وطنداره عزیز ما که خداوند قلبشان آواز بکنه. لطیف جان بیاین در حضور خداوند بریم و دعا کنیم. خداوند عزیز، پدر آسمانی، تو رو شکر میکنیم یک بار دیگر به خاطر کلام دای خداوند. تو رو شکر میکنیم به خاطر این تکنولوژی خداوند که ما میتونیم از این طرف و دنیا به اون طرف دنیا به هم دیگه صحبت کنیم. ای خداوند، تو رو شکر میکنیم، تو رو شکر میکنیم به خاطر تمام محبت دای خداوند. خداوند عزیز، پدر جان، ما و تمام کسایی را که ای خداوند از ما نفرت داره خداوند، ما به حضورت میاریم خداوند، دعا میکنیم که خداوند تو ای خداوند فکرشون و قلبشون رو باز کنی. خداوند ما میفهمیم که تو اونا رو خیلی دوست داری. خداوند تو اونا رو دوست داری و هر لحظه منتظرش هستی. خداوند بگذار ای خداوند
این محبت رو بچشه خداوند عزیز. خداوند ما کشور ایرانی عزیز، خداوند و افغانستان عزیز، خداوند به حضورت میاریم خداوند و دعا میکنیم خداوند. خداوند دعا میکنیم که نور از فلسفه پوج تاریکی شیطان نجات بده خداوند. خداوند ما هر روز میشنویم خداوند که در اخبار خداوند چیز خوب به جز خداوند خون ریزی ما نمیشنیم از کشور خدای خداوند. خداوند ما اون رو به حضورت میاریم مسیح جان، پدر جان، ما با حضور میاریم به نام عیسی مسیح دعا میکنیم که خداوند اونا رو نجات بده خداوند. بگذار محبت توی خداوند در درون مردم ما خداوند بیرزه خداوند، تا اونا رو همدیگر دوست داشته باشه، با محبت زندگی کنه خداوند. ما میفهمیم که تو افغانستان رو خوب ساخته خداوند و ما اون رو خراب کردیم خداوند. ما میفهمیم که تو اونا رو دوست داری خداوند. دعا میکنیم که توی خداوند تک تک مردم رو خداوند لمس کنی خداوند تا اونا نجات پیدا کنه خداوند. ما تمام دعای خدا به نام پرقدرت عیسی مسیح کردیم خداوند. تو شکر می کنم. آمین آمین. خدا را شکر. لطیف جان، خداوند شما را برکت بده. حتما باز شما را زحمت میتیم ما آینده که بیاین و کلام خدا را بخش بکنین. و اما بسیار تشکر از مهربانیتان. خداوند شما را برکت بده. وطن دارای عزیز من، خداوند تمامیتان برکت بده. کلام خدا را بشنوید. ای برای پاهای ما چراغ، بر راههای ما نور است. ما کوشش میکنیم که در برنامه آینده برادر ابراهیم فروتنه بیاریم. در فیض خداوند شادمان باشید. آمین. ای مسیح دوستم، مسیح یارم، مسیح در هزاران عزیزم، مسیح تنها حادیم توی. ای مسیح تنها حادیم توی، ای مسیح.